سلام دوستان، امروز قراره که یک کیف قلاب بافی شیک و حرفه‌ای با نخ رافیا درست کنیم. اگه شما هم همیشه با مشکل اضافه کردن نخ وسط بافت یا ایستایی دادن به کفی کیف مواجه هستین، حتما تا آخر ویدیو با من همراه باشین. توی این آموزش یک تکنیک خاص و کاربردی رو بهتون یاد میدم که کیفاتون زیباتر و شکیل‌تر میشه. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشین. برای بافت این کیف ما باید یک کفی مستطیل ببافیم. آموزش کفی مستطیل داخل کانال هست. من لینکش رو هم داخل دیسکریپشن براتون قرار میدم که راحت تر به آموزش دسترسی داشته باشید. ابعاد این کیف کاملا سلیقه‌ایه، ولی اگر میخواین که کیفتون اندازه کیف من در بیاد، من برای شروع کار 36 تا زنجیره زدم، یعنی 35 به اضافه 1. خب طول و عرض کار من نگاه کنید، قسمت طول مستطیل من 30 سانت شده، قسمت عرض کار هم 7 سانت شده. خب اینجا یه نکته رو بهتون بگم، خیلی ها پیام میدین میگین که ما دقیق مثل شما اندازه زنجیره میزنیم، همون اندازه رو میبافیم، ولی خب کارمون بزرگتر یا کوچیکتر میشه. علتش چیه؟ علتش به خاطر دست بافت هست. خب شاید بعضیا شل میبافیم، بعضی سفت میبافین. عزیزانی که شل میبافین قطعا کارتون بزرگتر میشه. دوستانی که سفت میبافین قطعا کارتون جمع‌تر میشه، کوچیک‌تر میشه. خب پس این تعداد زنجیره‌ای که من زدم با این طول عرضی که بافتم شاید با بافت شما متفاوت باشه. حالا تعداد رج‌هایی که برای کفی ما میبافیم نگاه کنید، ما اینجا شروع کار هست. تعداد رج‌ها رو من 1 2 3 4 5 رج بافتم. 1 2 3 4 5 رج. خب پس 35 تا زنجیره به اضافه 1 یعنی 36 تا زنجیره رو ما میزنیم و از زنجیره 35 شروع به بافت میکنیم. 5 رج هم کفی رو میبافیم. این کفی احتیاج به دورگیری نداره. این مدل کیف ما باید چند رج به صورت بافت ساده بافی کفی رو ببافیم تا یک دیواره ای روی کفی شکل بگیره، بعد مدل رو شروع کنیم. ببینید اینجا شروع رج ما هست. ما میایم از پایه بعدی شروع به بافت میکنیم، روی تمام پایه ها یه دونه بافت میزنیم. به قسمت های کناره کار، یعنی این قسمت ها که اضافه می کردیم، این قسمت ها رو دیگه اضافه نمی کنیم. روی هر پایمون رو یه دونه می بافیم. اینجا اولین پایه ما هست. اینجا یک نشانگر قرار بدین که سر رج رو گم نکنید و شروع کنید حدود 3 الی 5 رج روی تمام پایه ها یه دونه بافت پایه کوتاه می بافین. به سر رج که رسیدیم اتصال نداره، روی هر پایه یه دونه بافت پایه کوتاه. یک بار دیگه من تکرار کنم، شما اینجاها رو کامل میبافین تا این قسمت. خب این قسمت ها رو دیگه اضافه نمی کنیم. روی هر پایه یه دونه میبافیم، کامل این قسمت ها رو میبافیم. اینجا هم به همین صورت. اینجا ببینید سر رج ما هست. خب به اینجا که رسیدین، اینجا آخرین پایه رو بافتیم، مستقیم میاین روی اولین پایه، دوباره بافت پایه کوتاه رو شروع میکنید. اتصال لازم نیستش. خب ما کفی رو بافتیم، یک قسمت از دیواره کیف رو هم به این صورت میبافیم، بعد مدل رو روی بافت شروع میکنیم. خب ببینید من قسمت دیواره رو بافتم. گفتم زمانی که ما اضافه نمی کنیم از دو قسمت کار، دیواره روی کفی شکل میگیره. ببینید این قسمت میشه کفی ما، این یک قسمت. خب برای اینکه حالا روی زمین صاف بیسته، یک تکنیکی داره که در انتهای بافت بهتون میگم. پس حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشید که تمام نکات رو یاد بگیرید. خب ما الان دیواره رو بافتیم، کامل شده. حالا میخوایم مدل رو شروع کنیم. بافت مدل به صورت بافت پایه بلند هست. ببینید من آخرین پایه کوتاه رو که بافتم از این قسمت، میام از همینجا کارم رو شروع میکنم. ببینید نخ رو بکشید که آخرین پایه کمی جمع تر بشه. برای شروع کار 1 2 3 تا زنجیره میزنم. 2 تا پایه بلند دقیق کنار 3 زنجیره، یعنی داخل این پایه میبافیم. 1 و این هم 2. خب ببینید یعنی بافت ما میشه 3 تا پایه بلند داخل یک پایه. حالا اینجا رو دقت کنید، از قسمت پایین 2 تا خونه رها میکنیم. اینجا که ما 3 تا پایه رو کنار هم بافتیم، 2 تا پایه بعدی رو رها میکنیم. 1 2 میایم روی پایه سوم، دوباره 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. اینجا دیگه 3 تا پایه بلند رو کامل میبافیم. اولین گلی که ما بافتیم برای شروع کار 3 تا زنجیره زدیم.
2 تا پایه بلند کنارش بافتیم. حالا این گل و گل‌های بعدی به صورت 3 تا پایه بلند کامل کنار هم هست. این 2 و این هم 3. دوباره از قسمت پایین 2 تا خونه رها می‌کنیم، میایم داخل خونه سوم، 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. رج اول بافت به این صورت هست، یعنی ما 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. از قسمت پایین 2 تا خونه رو رها میکنیم و نمیبافیم. خب ببینید رج اول به این صورت هست. به انتهای رج که ما رسیدیم باید آخرین گل رو به اولین گل اتصال بدیم. از این قسمت پایین اگر احیانا شما پایه کم یا زیاد داشتین دیگه روش بافت نزنید. خب اگر مثلا به جای 2 تا پایه 3 تا پایه داشتین، مستقیم بیاین روی همین گل رو دوباره اتصال بدین. اگر پایه اضافه داشتین، حتی اگه پایه کم هم داشتین مشکلی نداره، یعنی دیگه روش بافت نزنید این پایه ها رو. خب حالا هر تعداد پایه‌ای که دارین، اگر یه دونه بود یا 3 تا بود. برای اتصال ما کار رو میایم به این 3 زنجیره شروع کار از گل اول وصل میکنیم. ببینید 1 2 3 زنجیره من اینجا هست. قلاب رو به این 3 زنجیره وصل میکنم و به این صورت با پایه بست اتصال میدم که رج اولم تکمیل بشه. خب برای رج دوم ما باید بیایم روی پایه وسط یا پایه دوم از این پایه بلندها کار رو باید شروع کنیم. خب میایم روی پایه دوم با پایه بست کار رو میرسونیم به این پایه و مثل رج قبل برای شروع کار 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. 2 تا پایه بلند در کنار این 3 زنجیره ما باید ببافیم، یعنی پایه بلند هامون کنار هم بافته میشن. 1 و این هم 2 که با 3 زنجیره‌ای که ما داشتیم مجموعش شده 3 تا پایه بلند داخل یک پایه. اون یک پایه توی این رج و رج‌های بعد پایه وسط ما هست. می‌بینید ما 3 تا پایه بلند داریم، میایم روی پایه وسط همین گل رو تکرار می‌کنیم. خب میریم روی گل بعدی، روی پایه بلند وسطمون 1 2 3 روی پایه بلند دوم 3 تا پایه بلند اینجا اول کنار هم می‌بافیم. 1 2 و این هم 3. دوباره از قسمت پایین نگاه کنید، دیگه لازم نیست که ما هیچ خونه رو رها کنیم، مستقیم میایم روی گل رج قبل روی پایه وسط 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. بافتش خیلی راحته و کل بافت بدن یک کیف ما به این صورت هست. رج‌های بعد هم تکرار همین رج هست، باید به این صورت بافته بشه. نگاه کنید ما به این صورت رج دوم رو میبافیم. آخرین گلی که ما میبافیم روی پایه وسط از روی آخرین گل هست. اینجا 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. بعد کار رو میایم به 3 زنجیره‌ای که داشتیم روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدیم. چون میخوایم کار رو از روی پایه وسط شروع کنیم، میایم روی پایه وسط هم یک پایه بست میزنیم که کار رو برسونیم به این پایه و تکرار اینجا رو دوباره میبافیم، یعنی 3 تا زنجیره میزنیم، 2 تا پایه بلند کنارش. بعد میایم روی این گل روی پایه وسط 3 تا پایه بلند کنار هم، روی این گل 3 تا پایه بلند روی کنار هم از روی پایه دوم. این میشه بافت بدنه کیف ما. ببینید به این صورت. حالا تا هر تعدادی که دوست داشته باشین میتونید این رج ها رو به این صورت ببافید. ببینید دوستان، من تا این قسمت بافتم و نخم تموم شده. میخوام نخ جدیدم رو بیارم داخل بافت. قبل از اینکه تکنیک اضافه کردن نخ رو بهتون بگم ممنون میشم که این پست رو لایک کنید و ادامه آموزش رو با من همراه باشید. برای اینکه ما نخ جدید رو بیاریم داخل بافت، یک مقدار از بافت رو با همین نخ میبافیم. ببینید من الان این رو باید به صورت بافت پایه بلند ببافم. برای بافت پایه بلند نگاه کنید نخ رو میکشم میارم به سمت بالا. خب حالا میخوام نخ‌ها رو یکی کنم، دیگه کاری با این نخ من ندارم، با نخ جدید این کار رو انجام میدم. نخ جدیدم رو جلوی قلابم گیر میدم، از داخل این 2 تا نخ اول ردش میکنم و 2 تا نخ آخر با هم به این صورت یکی میشن. ببینید نخ به این صورت میاد داخل بافت. حالا میخوام پایه سوم رو که ببافم، این 2 تا نخ رو همزمان نگه میدارم از سمت پشت کار، ببینید به این صورت و میبافم. این کار باعث میشه که اون 2 تا رشته نخی که از پشت کار داریم کاملا سفت بشه. حالا از سمت پشت کار این 2 تا رو ما
گره میزنیم که بافت کاملا سفت بشه، شکافته نشه. بعد اضافه نخ رو قیچی میکنیم و ادامه بافت رو با نخ جدید پیش میبریم به همین راحتی. ببینید چه نکته خفن و تکنیک خیلی خوبی رو بهتون آموزش دادم. این نخ رو قیچی میکنید، مابقی بافت رو با همین نخ جدیدتون ادامه میدین. خب عزیزان، ببینید من قسمت بدنه کیف رو بافتم. قبل از اینکه ادامه آموزش رو بهتون بگم، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین و زنگوله کنار کانال رو هم فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوها شما اولین نفری باشید که با خبر بشید. حالا ما باید روی این قسمت از بافتمون بافت پای کوتاه ببافیم، حدود 5 الی 7 رج. این دیگه سلیقه خودتون هستش، یا میتونه کمتر و بیشتر همین کار رو انجام بدید. ببینید من آخرین گل رو که بافتم اینجا به اولین گل اتصال دادم. حالا شروع میکنم روی این پایه هایی که دارم رو بافت پایه کوتاه انجام میدم. یعنی میشه روی پایه بلند های رج قبلمون. به این صورت قلاب رو زیر این دو رشته نخ میبریم و به صورت بافت پایه کوتاه روی پایه هامون رو میبافیم. به سر رج که رسیدین اتصال نداره، یعنی شما روی تمام این پایه ها رو یه دونه بافت پایه کوتاه میزنید. اینجا سر رجمون هست. آخرین پایه رو که بافتین، اولین پایه ما همین پایه اتصالی هستش که به 3 زنجیره شروع کار زدیم. مستقیم میای روی همین پایه رو دوباره بافت پایه کوتاه میبافین. این بافت پایه کوتاه رو گفتم حالا هر اندازه‌ای که دوست دارین میتونین ببافین. این میشه قسمت بالای کیفمون. ببینید دوستان، من این قسمت بالای کار رو که دارم به صورت بافت پای کوتاه میبافم، دوباره نخم قطع شده. حالا میخوام نخ جدید رو بیارم توی بافت. ما این قسمت از بدن بافت پای بلند داشتیم، نخمون قطع شد، آوردیم توی بافت و تکمیل کردیم بافت رو. این قسمت بافت پای کوتاه هست. شما اگر این تکنیک ها رو یاد بگیرین، برای همه کیفایی که نخ کم میارین یا نختون قطع میشه، میتونید به این روش نخ بیارین داخل بافت. ببینید دو رشته نخ اجازه میدین روی قلاب میمونه، یک مقدار از این نخ هم باید باشه. بعد نخ جدید رو جلوی قلاب گیر میدین، به این صورت از داخل این دوتا عبور میدین. حالا این رشته نخ رو از سمت پشت کار و این نخ جدید رو هم میکشین و همزمان میبافین. ببینید این دو رشته نخ رو، ببینید این و این رو من همزمان میارم توی بافت و با پایه هایی که میخوام ببافم این نخ ها رو هم میبافم. این کار باعث میشه که ما هیچ گونه نخ اضافه‌ای داخل بافتمون نداشته باشیم و بافتمون هم سفت و تمیز میشه. به این صورت ببینید از سمت پشت کار ما دیگه هیچ نخ اضافه‌ای توی بافتمون نداریم. خب ببینید من ساده بافی بالای کار رو 5 رج بافتم. حالا ما انتهای رجمون باید بافت پای بست بزنیم، یعنی میایم روی این پایه کوتاه ها رو به صورت بافت پای بست میبافیم. برای پای بست قلاب رو زیر دو رشته نخ میبریم، نخ اصلی رو از این زیر عبور میدیم، نخ اول از داخل نخ دوم رد میشه. به این صورت این میشه بافت پای بست. برای اینکه خیلی کار جمع نشه این نخ رو یک مقدار آزادتر کنید، بعد پایه بعدی رو ببافین. پس آخرین رجی که ما داریم بافت پای بست هست و با بافت این پای بست دیگه کیف ما تکمیل میشه. به این صورت خب این قسمت رو هم میبافین. اینجا نخ رو قطع میکنیم و میریم برای دوخت بند کیفمون. خب کیف تکمیل شد، میریم که بند کیفمون رو بدوزیم. من میخوام از این بندهای استفاده کنم که این قسمت با حالت اشکی هست. خب این رو شما اگر مثل بند من تهیه کردین به این صورت باید روی بافت قرار بدین دو قسمت رو. ببینید فاصله این دو طرف نه خیلی کم باشه نه خیلی زیاد. بعد که جای بند کیف رو مشخص کردین این رو به این صورت باید روی بافت قرار بدین و با کمک نخ و سوزن قسمت ها رو بدوزین. برای دوختن من از نخ مرسریزه دارم استفاده میکنم که رنگش به رنگ چرم هم نزدیک هست. حالا شما میتونید از رنگی استفاده کنید که به رنگ چرمتون بخوره یا به رنگ کیف. حالا اگه به رنگ چرم بخوره که کارتون خیلی هم تمیزتر در میاد. برای دوختن ما از سمت داخل کیف سوزن رو وارد بافت میکنیم و اولین سوراخ از قسمت چرم، چون من با مرسریزه میبافم نخم رو یک لا میکنم و این کار رو انجام میدم. دیگه دوختن این قسمت ها راحته و شما میتونید به راحتی این قسمت بند چرمی رو روی بافتتون وصل کنید. کامل همه قسمت ها رو میدوزین و بند رو وصل میکنید تا این قسمت هم تکمیل بشه.
خب ببینید من بندها رو هم روی کیف بافتم. حالا میخوام یک درب کوچیکی روی این قسمت وصل کنم. این سلیقه‌ایه، شما میتونید این رو حذف هم بکنید و نبافید، ولی اگر که دوست داشته باشید این قسمت روی بافت داشته باشین میتونید 10 تا زنجیره بزنید. خب ما توی قلاب بافی هر تعداد زنجیره ای که مد نظرمون هست برای بافت به اضافه یک زنجیره اضافه تر میکنیم. زنجیره آخر حذف میشه و از روی آخرین زنجیره، یعنی اینجا شروع به بافت میکنیم. روی زنجیره ها رو بافت پای کوتاه میبافیم تا برسیم به اولین زنجیره که اینجا ما باید کار رو افزایش بدیم. خب من رسیدم به این پایه. میام این پایه رو 5 تا پای کوتاه کنار هم میبافم. 1 2 3 4 و این هم 5. حالا از این طرف بافت روی این قسمت ها رو دوباره یه دونه بافت پای کوتاه میبافم تا برسم به سر رجب. ببینید این نخ اضافه رو هم داخل بافت بیارین و ببافین تا این قسمت. ما قسمت ها رو همه رو پای کوتاه میبافیم تا اینجا. خب آخرین پایه رو که بافتیم یک زنجیره میزنیم، کار رو به این صورت برمیگردونیم. زنجیره رو روش بافت نمیزنیم، شروع میکنیم روی این قسمت های پای کوتاه رو دوباره بافت پای کوتاه میبافیم. ما باید 9 تا پای کوتاه رو ببافیم. پایه دهم میشه یکی از اون 5 تا پایه‌ای که ما کنار هم بافتیم. خب پس ما این قسمت ها رو به صورت بافت پای کوتاه میبافیم. من 9 تا پایه رو بافتم. پایه دهم میشه از این 5 تا پایه‌ای که ما اضافه کرده بودیم. حالا میایم اینجا روی این پایه ها رو افزایش میدیم، یعنی جفت میبافیم. روی هر پایه رو 2 بار بافت میزنیم و تعداد پایه ها میرسه 10 تا. این یکی دیگه هم دقیق کنار همین. این 2 دوباره اینجا، این 1، این 2 پایه بعدی دوباره افزایش، 2 تا کنار هم، پایه بعدی رو هم افزایش میدیم. خب ببینید از اینجا من پایه ها رو بشمارم: 1 2 3 4 5 6 7 8. این پایه رو هم باید ببافم. ما از درجه قبل 5 تا پایه داشتیم، اینجا 2 برابر شد میشه 10 تا. خب حالا این مابقی پایه ها رو به صورت تک میبافیم تا این قسمت. خب تا این قسمت که بافتین دوباره یک زنجیره میزنید، کار رو برمیگردونید، زنجیره رو رها میکنیم، روش بافت نمیزنیم. حالا شروع میکنیم دوباره از این طرف به صورت بافت پای کوتاه میبافیم و به این قسمت که ما افزایش داشتیم اینجاها رو دیگه افزایش نمیدیم. روی هر پایه یه دونه بافت میزنیم، یعنی دور تا دور رو به این صورت میبافیم تا اینجا. خب حالا ما این قسمت بالا رو هم از همینجا دونه میگیریم و میبافیم تا این قسمت بالا صاف بشه که بتونیم به راحتی به کیفمون وصل کنیم. این آخرین پایه‌ای هستش که من بافتم. یک پایه دیگه دقیق کنار همین میبافم که بافتم زاویه دار بشه و از این قسمت ها پایه میگیرم و به صورت پایه کوتاه میبافم این قسمت ها رو. ببینید بافت ما به این صورت میشه و این قسمت صاف شده. حالا ما باید این قسمت رو که بافتیم به قسمت پشت کیفمون وصل کنیم. خب برای وصل کردن نگاه کنید، من به این صورت بافت رو برگردوندم که این قسمتی که حالت نیم بیضی داره به سمت بالا قرار بگیره. ما باید دقیق وسط این دو قسمت بند رو باید مشخص کنیم روی بافتمون. خب این الان قسمت وسط همینجا میشه. خب ببینید من این قسمت بالای کار و بدنه کیف رو به این صورت روی هم قرار میدم، به این صورت. قلاب رو وارد این پایه میکنم، این نخ رو از داخل این عبور میدم، یک پایه اینجا میبافم که نخم بیاد روی بافت و سفت بشه. حالا ببینید از این قسمت بدنه کیف پایه میگیرم و از قسمت درب کوچولویی که بافتیم
این نخ رو از زیر همه اینا رد میکنم و همزمان از داخل نخ روی قلاب، یعنی به صورت بافت پایه بست. به این صورت. ببینید این قسمت روی کیفمون وصل میشه. یک پایه دیگه هم باید وصل بشه که این قسمت باز نمونه. ببینید به این صورت دقیق وسط دو قسمت بندمون قرار گرفته. حالا این نخ رو قیچی میکنید و برای اینکه این قسمت روی در کاملا فیکس بشه باید مگنت روش وصل کنید. برای مگنت هم میتونید از این مگنت های دوختنی استفاده کنید. این قسمت رو روی بدنه کیف کار میکنید. ببینید 4 قسمت جای دوخت داره، میدوزید. این قسمت رو روی این قسمت از درب به این حالت روی درب قرار میدین و از 4 طرف که به این صورت جا داره با نخ همرنگ کیف یا نخ نامرئی میدوزینش. خب این هم از دوختن مگنت. قرار بود بهتون یک تکنیکی رو یاد بدم که کفی کارتون روی زمین کاملا صاف بیسه. اگر دوست داشته باشین که به این حالت باشه کیفتون، بهتره که اتو بزنید و دیگه هیچ چیزی برای صاف ایستادن کار استفاده نکنید. ولی اگر میخواید که کف کیف کاملا روی زمین صاف بیسه، یعنی قسمت کفی روی زمین کاملا صاف قرار بگیره، برای این کار ما از شلاقی استفاده میکنیم. ببینید شلاقی یک پلاستیک فشرده هست که کاملا انعطاف داره و برای بافت کیف ما ازش استفاده میکنیم. شما به اندازه کفی کارتون که مستطیل بوده این شلاقی رو برش میزنید و میتونید داخل کیف بدوزید یا چسب بزنید. برای دوختن به فاصله 1 سانت با درفش که باش کفش میبافیم سوراخ میکنید و داخل کیف قرار میدید و این رو میدوزید. اگر دوست داشته باشید که چسب استفاده کنید میتونید از چسب آهن استفاده کنید که نحوه استفاده کردنش به این صورته که شما دو طرف کار، یعنی این قسمت ها رو کامل چسب میزنید میذارید کنار. داخل کیف اون قسمت هایی که مربوط به کفی هست اونجاها رو هم چسب میزنید و اجازه میدید که دو طرف کار 10 دقیقه استراحت کنه. بعد به هم دیگه میچسبونید، کاملا با دست فشار میدید که به هم فیکس بشن. این میشه نحوه ایستایی دادن به کف کیفمون که برای کیفایی که برای بقیه کیف ها هم اگه دوست داشته باشید میتونید به این روش عمل کنید و استفاده کنید. خب این هم از آموزش این کیف زیبامون. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودید. حتما کانال رو سابسکرایب کنید و این پست رو با دوستانتون هم به اشتراک بذارید.